به نام خدا. با سلام، جلسه نهم تمرین های آنس اون هستش. موضوع این جلسه اون بشتیم تارتیکل، یعنی آرتیکل های نامشخص، که جلسه قبل در مورد آرتیکل های مشخص صحبت کردیم و بهتون توضیح دادیم که چگونه هستش. تو این جلسه با آرتیکل های نامشخص در مورد این بحث صحبت میکنیم و چند تا تمرین حل میکنیم با هم دیگه. اول من بهتون جدول این رو هم بهتون نشون میدم. طبق اون جدول قبلی که بهتون نشون دادم، اینا آرتیکل های مشخص هستش، در دی داس و دی پلورال. و بهتون که گفتم با ما فعلا با نومیناتیو کار میکنیم، چون یک دفعه نمیخوام ذهن همتون درگیر همه این قسمت های دیگه اکوزاتیو و داتیو اینا باشه، چون براتون سخته. پس توی این اون بشتیم تا آرتیکل هم همینجور ما فعلا با نومیناتیو کار میکنیم، که این این برای آرتیکل دق هستش، این اینه برای آرتیکل دی هستش، و اینم برای دست. اینو من براتون تغییر میدم که شاید براتون بهتر یا واضحتر باشه و بفهمید که اینا هر کدوم برای کدوم یک از این آرتیکل ها هستش. بعد بهتون بگم که آرتیکل های مشخص و غیر مشخص و نامشخص فرقشون چیه. یعنی چرا ما بعضی موقع آین آینه و آین داریم به جای دیگ و دی و داس. ببینید آرتیکل های مشخص دی و دی و داس موقع استفاده میکنید که اون طرفی که دارید باش صحبت میکنید، طرف مقابل شما که باش حرف میزنید، اون شی یا هر چیزی که دارید در موردش صحبت میکنید، اون اسم به قول اینا نومن، اون برای این شخص مشخص هستش. به خاطر همین شما از آرتیکل مشخص استفاده میکنید، یعنی بشتیم آرتیکل. وقتی میگه بشتیم، از اسمش پیداست که اون آرتیکل، شما اون شیعی که دارید در موردش حرف میزنید مشخص شده است، طرف از قبل میشناسه یا یه جورایی در موردش صحبت شده. مثلا چون این توی این مثال من میتونم بهتر بهتون توضیح بدم. ببینید در بام دی او دست بخ، یعنی جنس مسکولین و فمینین نویترال، یعنی مذکر و مؤنث خونسا. برای دیغ از این اون بشتیم تا آرتیکل این هستش، یعنی دیغ باوم میشه این باوم، دی او این او و دست بخ این بخ. مثال خودش زده اینجا بس ایست دست، یعنی میگه این چیه. ها وقتی به شما میگه، ازتون میپرسه این چیه، دیگه شما نمیگید این درختیه، یعنی از آرتیکل بشتیم تا آرتیکل که استفاده کنید توی زبون خودمون یه جورایی میشه این همون درخته. به این منظور، یعنی وقتی ما توی زبان خود میگیم این همونه، یعنی منظور اینه که طرف از قبل یک مشخصات از این درخت داره. ولی اینا یک شی رو که میپرسی از کسی میگی واسیست است، اینا با اون بشتم تا آرتیکل به استفاده میکنن. دستیست این باوم، یعنی یک درخته. خب این درخت شما نمیشناسید، یعنی در موردش قبلا صحبتی نشده، اش مشخصاتی ندارید ازش. مثلا شما وقتی به یک دوستتون میگید دس ایست این هندی، یعنی یک گوشی. ولی وقتی بگید دس ایست دس هندی، منظورتون اینه که قبلا در مورد اون تلفن با دوستتون شاید صحبت کردید، شاید مثلا گفتید من میخوام این گوشی رو بخرم، یا یک گوشی اومده جدید اینجوریه و مشخصات بهش گفتید، و بعدا که بیرون با بازار هستید و اون گوشی رو مثلا میبینید، دیگه اونجا میتونید از آرتیکل مشخص دس استفاده کنید. یعنی چی؟ یعنی که قبلا شما اون گوشی رو صحبت کردید، وقتی بگید دس ایست دس هندی، حالا بیشتر موقع میفهمم منظورتون چی، یعنی همون گوشی که صحبتش شده، مثلا این همون گوشی که منظورم بود، بخاطر همون مشخص گوشی. ولی بازم اگه طرف شخصش نفهمید، باز بهش میگه دست هندی، همون گوشی که در موردش صحبت کردیم. شما اینو بهش میگید و هم واضح تر میشه برای اون شخص. خب این از این توی تمرین ها شاید براتون واضح تر بشه، توضیح بیشتر داده میشه. الان بوشر اینجا توی همین جدولم اگه دید دقت کنید، توی اون بشتیم تارتیکل پلغال نیست، پلغال نداریم ما، چون دیگه نمیتونید بگید، چون اسم ها وقتی جمع بشه دیگه نمیتونید از این استفاده کنید، چون اسمتون جمع اینم میشه یک، یعنی جور در نمیاد. به خاطر همون از چی استفاده میشه؟ ببینید بوشه پلغال اون بشتیم پلغال کاین آرتیکل، یعنی جمع نامشخص ها آرتیکل نامشخص، آرتیکل دیگه نداره، اون این و این دیگه نداره.
چون مفرده ولی اسم شما جمع. پس چجوری میشه؟ واس ایست دس سوال همون به شکل مفرد میمونه. البته میتونید از زین هم استفاده کنید، واس زین زی. ولی خب اینا اکثرا از همون شکل مفرد استفاده میکنن، واس ایست دس. اینجاست که آرتیکل استفاده نمیکنید و فعلتون جمع میشه، چون منظورتون چند تا شی هستش. حالا اونجا چند چیزی هست، مثل اینجا که میگه دستین بوخیا، یعنی کتاب ها هستش. ولی خب ما توی زبان خودمون جمع نمیگیم، ما بازم میگیم کتاب هست. اینا به صورت جمع استفاده میکنه وقتی زیاد باشه. خب این از این. و اوبونگ 4 رو من پیشاپیش نوشتم که دیگه وقت تو فیلم زیاد نگیرم، وقتتون زیاد گرفته نشه. بایشپیل واسیست دست باوم. خب شما برای باوم یه دونه جمله میسازید، دس ایست این باوم، دیگه نمیگید دس ایست ده باوم، این باوم. این یک درخت هست. برای اشتول هاوس، دویچ بوخ، پیتزا، تیش، تاشه، کوخن، بروت، اوتو، شتول، اپفل، این جمع اپفل هستش که میشه اپفل، به املاک تبدیل شده، اورانجن زفت. اینجا چند تاشون جمع هست، مثل اپفل، شتول و بروت. بقیهشون همه مفرد هست. من جمله هاشو پیشا پیش سوال جواب براتون نوشتم. برای اشتول ببینید اینجوری می نویسید سوال واس ایست دس، سوال فرقی نمی کنه، برای همه سوال یک جوره. واس ایست دس، دس ایست این اشتول، در اشتول، دس ایست این اشتول، آرتیکل اشتول در. واس ایست دس، دس ایست این هاوس، آرتیکل هست دس، پس میشه این هاوس. دویش بوخ، دس بوخ، پس سوال میشه واس ایست دس، دس ایست این بوخ. واس ایست دس، دس ایست این پیتزا، آرتیکل پیتزا دی هست، به خاطر هم یک ای انتهاش میاد. یعنی توجه کنید که دق و داس میشن این و برای آرتیکل دی میشه اینه، این اینه، این پیتزا. واس ایست دس، دس ایست این تش، دق تش. واس ایست دس، دس ایست این تاشه، دی تاشه میشه این تاشه. واس ایست دس، دس ایست این کوخن، دیگ کوخن. حالا اینجا جمع هستش که واس ایست دس، دس این بروته، یعنی که نان ها هستش چون جمع هست، ولی ما خب تو زبان خودمون بازم میگیم نان، جمع نمیگیم. واس ایست دس، دس ایست این اوتو، دس اوتو. واس ایست دس، دس این شتوله، اینجا بازم صندلی ها جمع هستش، میگن صندلی ها هستن. واس ایست دس، دس زیند اپفل، سیب های، یعنی بیشتر از یکی. اورانجن زفت، واس ایست دس، دس ایست این اورانجن زفت، در زفت، در اورانجن زفت. خب این از تمرین 4 نگاتیون، یعنی نفی کردن، منفی کردن جمله. این خیلی مهم هسته، چون دو مدل هست، یکی با نیشت منفی میشه، یکی هم با کاین. خب اول با نیشت رو نگاه میکنیم، سوال میکنیم لیست دو؟ ناین ایش لیزه نیشت. لرنست دو شپانش؟ ناین ایش لرنه نیشت شپانش. شتودیست دو یوغا؟ ناین ایش شتودیره نیشت یوغا. کنست دو لیزه؟ ناین ایش کنه لیزه نیشت. خب یه توضیح کوچیک بهتون بدم. برای با نیشت منفی کردن اکثر وقتا میاد بعد از فعل، یعنی شما فعل رو منفی میکنید. شما وقتی میگه لیست تو، شما میگید ایش لیزه نیشت، یعنی که نمیخونم، یعنی شما فعل رو منفی کردید. اینجا خب کنن چون اکوزاتیف هستش که بحثش پیچیده است، ما قبل از اکوزاتیف هستیم، ولی خب اون فاعل جاش با این نیشت عوض میشه. ولی خب وقتی شما یه بعد از کنن این نیشت رو استفاده کنید، بازم درست هستش، یعنی از نظر گرامری اشتباه نیست. ولی خب اینا به مرور زبان اینا رو عوض کردن، زبانن یعنی بیرون به صورت عامیانه صحبت کردن، اینا یکم جابجا کردن، جابجا شده. برای همین اینا ایک کنه لیزا نیشت، یا ای که شما بگید ایش کنه نیشت لیزا، اینا فرقی با هم دیگه، فرق زیادی با هم ندارن، از نظر گرامری هم درست هستش. تنس تو گیان؟ ناین ایش تنس نیشت گیان. وونس تو این برلین؟ ناین ایش وونه نیشت این برلین. ترینکس تو دس واسا؟ اینجا ببینید دس واسا که استفاده میشه یعنی چی؟ یعنی آب رو میخوری؟ آب
این آب برش مشخص شده است. خب یعنی دیگه نمیگه اینجا trinks to ein Wasser. اولا که برای واسه از این استفاده نمیشه چون چیزی نیست که شمردنی باشه. آب رو نمیشه حساب کرد که یکی دو تا سه تا بگی، به خاطر همین از این استفاده نمیشه و از آرتیکل دست استفاده میشه. و اینکه اینجا مشخصه که آب میخوری، nein ich trinke das Bier nicht. یعنی منظورش که آب رو نمیخورم، بیر رو نمیخورم. منظور وقت سوال بوده از آب، جوابش با بیر هست، میگه ich trinke das Bier nicht، یعنی بیر رو نمیخورم من. خب فرق این آلا با کاین، کاین رو من اول میخونیم با هم. ist das ein Apfel؟ nein das ist kein Apfel. فرق کاین با نیشت اینه که کاین درسته بعد از فعل استفاده میشه مثل همین بعد از فعل، ولی این کاین تأکیدش روی اسم هستش، چون از شما در مورد اسم سوال شده، در مورد مثلا اپفل، اوغنج، هر چیزی که آرتیکل دار هستش. و از کاین استفاده میشه توی حالت نومیناتیو، کاین، کاینه، کاین. اینم برمیگرده به همون آرتیکل های دق و دی و داس. آرتیکل دق و داس از کاین میشن استفاده کرد مثل همون این، و آرتیکل دی از یک ای بهش اضافه میشه و میشه کاینه. پس وقتی منظورتون یک شیء بود از کاین استفاده میکنید، اگر منظورتون از فعل رو خواستید شما منفی کنید از نیشت استفاده میکنید. مثلا ist das eine Orange؟ nein das ist keine Orange. یعنی دیگه نمیتونید بگید das ist nicht Orange. اینجوری اینا منفی کردن اسم رو، یعنی این اسم ها همونایی که آرتیکل دارن رو منفی کردنش از کاین و کاینه استفاده میکنن. ولی فعل رو بخوای منفی کنی، یعنی من نمیرقصم، اینجا هستش تنست دو، نه نیخ تنسه نیخ، اینجا شما اومدید فعل رو منفی کردید. فرق این دوتا توی اینه. است دس این بروت؟ نه دس است کین بروت. زیند دس اپفل؟ اپفل یعنی که اینجا جمع رو میتونید بگید است دس، ولی اگر ما تک بود، مفرد بود، میتونستید از است دس اپفل استفاده کنید، یعنی است دس این اپفل. ولی خب اینجا چون جمع هست سوالی کردنش میشه زین دس اپفل، سیب ها هستن، ناین دس زین کین اپفل. این کین برای جمع هستش که مثل همون آرتیکل دی، چون توی جمعمون هم آرتیکلمون دی هست و توی اون مؤنث هم آرتیکل دی هستش، بخاطر همون اردوشون از ای به ای اضافه بهشون میشه آخرش، مثل همون اون بشتیم تا آرتیکلمون که این و اینه هستش. خب اوبونگ پنج رو با هم ببینیم. اوبونگ پنج رو هم من قبل نوشتم از خبر براتون که وقت گرفته نشه زیاد. سوال آمون لیبست این کلن؟ ناین. منفی کردن فعلمون یعنی لیبن رو، الان ما اینجا زندگی کردن رو منفی میکنیم، به خاطر همون از نیشت استفاده میشه. لیبست این کلن؟ ناین ایش لیبه نیشت این کلن، یعنی که توی کلن زندگی نمی کنم. رایست و نخ همبورگ؟ ناین ایش رایزه نیشت نخ همبورگ. این نیشت فعل رو منفی کرده. کامت کارلوس از روم؟ ناین ار کامت نیشت از روم. Besuchst du Klaus? Nein, ich besuche nicht Klaus. Bist du krank? Nein, ich bin nicht krank. Gehst du ins Kino? Nein, ich gehe nicht ins Kino. Arbeitet Paul morgen? Nein, er arbeitet nicht morgen. Lernt Carlos viel? Nein, er lernt nicht viel. این منفی کردن فعل هامون هستش که بعد از فعل اون میاد و تاکیدمون روی فعل هست و ما فعل رو منفی میکنیم، از نیشت استفاده میشه. خب اوبونگ 6 ببینید. واس است دس، یعنی که این چی هست؟ است دس این است دس بروت؟ این کلی هستش، بخاطر همون دیگه از این استفاده نمیشه. میتونید شما توی یک شعر رو وقتی میبینید یک اسمی رو، هم میتونید اونو کلی ازش سوال بپرسید بگید است دس این باوم، یا اینکه میتونید هم کلی بپرسید است دس و توی اسم هایی که مثل این کامل نباشن، مثل این کیک، این الان یه دونه کیک نیست، یک تکه از کیک هستش، به خاطر همین میتونید آرتیکل رو شما بردارید، مثلا
توی شیئی مثل درخت، مثل خانه، مثل ماشین دیگه نمیتونید آرتیکل آین رو بردارید و بگید ist das Auto، یعنی کلی نمیتونید بگید این ماشینه. اینا آرتیکل اون بشتمت آرتیکل رو استفاده میکنه. ولی توی این چیزهای مثل این که مثل این کیکی که کامل نیست و پایین تر مثل آب دیگه از این استفاده نمیکنه. ist das Brot؟ Nein، das ist kein. یه لحظه. نین دس دس ایست کین مزارم میخوام کین خودش نوشته بروت. نین دس ایست کین بروت. خب دس ایست، خب اینجام دیگه شما چی از آرتیکل استفاده نمی کنید، می نویسید دس ایست کوخن، یعنی که این کیک هستش. خب اینجا برای این واس ایست دس زوپ، یعنی که سوپ هستش. شما میگید ناین دس ایست دی زوپ هستش آرتیکل، پس میشه دس ایست کین زوپ. Das ist ein Tee. اینجور جا خب چون اینا تی رو به عنوان یک چیز کامل استفاده میکنن، یعنی مد نظرشون هست، از این استفاده میکنن، از اون بشته از آرتیکل نامشخص. شما میتونید حتی این آرتیکل رو هم حذف کنید، یعنی میشه گفت اشکالی نداره Das ist Tee، ولی با این گفتن کامل تره مسلما. خب سال بعدی was ist das، ist das milch دی milch هسته. شما توی جواب می نویسید nein das ist keine milch، das ist، اینجا می تونید آب بنویسید دس ایست وسا، یا یعنی اینکه میتونید مشروب هر چی بود، مثلا بعضی این بطری ها توی بعضی تمرین ها من دیدم واین می نویسن، ولی خب فرقی نمیکنه، شما میتونید وسا بنویسید. وس ایست دس ایست دس اپفل زفت، یعنی که این یک آب میوه پرتغال ها، یا آب میوه سیب هست، آب سیب هستش، شربت سیب هست. ناین دس ایست زفت آرتیکلش دیگ هست، شما پس از کین استفاده میکنید دس ایست کین. اینجا باز همون اپفل زفت رو میذارید دس ایست کین اپفل زفت، یعنی اپفل زفت نیست، شربت سیب نیست. اینجا دس ایست بیر، شما بیر میذارید چرا؟ چون یک بطری کامل بیر نیست که بنویسید، یا اینکه اگر بخواید از آرتیکل آین استفاده کنید باید لیوان رو هم بگید، یعنی این یک لیوان بیر هست، اونجاست که میتونید بگید دس ایست آین گلاس بیر. ولی خب اگه استفاده نکنید گلاس رو، پس بدون آرتیکل میاد دس ایست بیر، یعنی که بیر هستش، نمیتونید بگید این یک بیر است. تو همون زبان فارسی خودمونم زیاد از نظر گرامری درست نیست. Was ist das؟ اینجا سوال ist das کوخن، یعنی که کیک هستش. ناین das ist kein، تو اینجا آخری هم کوخن، das ist kein کوخن، این کیک نیست، منظور این هستش. das ist آیس، یعنی که این بستنی هستش، ولی میتونید هم از یک اون آرتیکل نامشخص این هم استفاده کنید، برای اینکه این یک بستنی کامل هستش. خب شما میتونید مثلا بگید دس ایست این آیس، ولی خب آرتیکل هم اگه استفاده نکنید آرتیکل نامشخص رو بازم درسته دس ایست آیس. این از درس اون بشتیم تا آرتیکلمون بود،
امیدوارم که استفاده کامل برده باشید. تا جلسه بعد خدا نگهدار.